با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. بازم یه سایت دیگه و کلی لوکیشن مختلف. داخل اینجا ما یه دونه لینک ساب داریم که فقط برای همین برگه اصلی هستش که الان برگه خانه هستش و هر چند ثانیه یک بار آپدیت میشه. و اگر لوکیشنی که مد نظرتون هستش مثلا ژاپن یا آمریکا، کانادا، چین و جاهای دیگه هستش میتونید انتخاب کنید. مثلا کانادا رو انتخاب میکنم و لینک ساب کانادا رو انتخاب میکنم و داخل برنامه خودم وارد میکنم و به راحتی ازش استفاده میبرم. مثلا الان من همین انتخاب میکنم، یه بار دیگه کپیش کنم. خب اوکی، اینجا وارد میکنم و منتظر میمونم تا اضافه بشه. روشنه میزنم. همونجور که میبینید پینگ خیلی خوبی داره و یوتیوب هم بررسی کنیم. و همونجور که میبینید سرعت خوبی داره و به راحتی میتونید از این لینک حساب ها استفاده کنید. هر چند ثانیه یک بار آپدیت میشه و میتونید برای بقیه هم بفرستید و به راحتی استفاده کنند. هر چند ثانیه یک بار اینجا آپدیت میشه. حالا اگر صفحه اصلیشو ببینید نوشته شده هر چند ثانیه یک بار اینجا آپدیت میشه. به راحتی شما میتونید از این لینک حساب ها استفاده ببرید. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.